میکنی که جای جوش ها دائمی هستن و هیچ راه حلی وجود نداره؟ اینطور نیست. لکه های ناشی از جوش درمان میشه. بریم با هم در مورد چند تا ماده که برای این لکه ها مؤثر هستن صحبت کنیم. خیلی خوش اومدید به چنل پریاسه. من پریا هستم، کارشناس علوم سلولی مولکولی. امروز یک ویدیو هیجان انگیز داریم در مورد مقایسه دو تا ضد آفتاب، یکی از برند آیونیک و یکی از برند اسکین 1004. امروز میخوایم در مورد موضوعی صحبت کنیم که خیلی از ما دچارش هستیم، یعنی لکه هایی که ناشی از جوش های صورت هستن. اول از همه باید بدونیم که ما 3 مدل لکه صورت داریم. دسته اول PEH ها هستن یا همون پست اینفلاماتوری اریتما که این مورد در افرادی که پوست سفید تری دارن از افرادی که پوست تیره تری دارن بیشتر مشخصه، که به صورت لکه های قرمز، صورتی و یا حتی بنفش دیده میشه. این لکه های قرمز چجوری به وجود میان؟ واکنش های التهابی در بدن معمولا باعث میشه که رگ‌های ما گشادتر بشن و وقتی که رگ‌های ما گشاد میشه زیر پوست باعث میشه که حالت برجسته پیدا کنن و بیشتر نمایان بشن. در افرادی که پوست تیره تری دارن امکان داره که این لکه های قرمز با لکه های قهوه‌ای اشتباه گرفته بشه و فرق این دو مهمه به خاطر که روش های درمان متفاوتی از هم دارن. برای اینکه تشخیص بدیم که لکه‌ای که روی صورت ما هست قرمز یا قهوه‌ای، کافیه که یک لیوان رو روی اون لکه بذاریم. وقتی که این لیوان رو فشار میدیم اگه اون لکه سفید شد یعنی که لکه پوستی ما قرمزه، ولی اگه این لکه سفید نشد اون لکه قهوه‌ایه. اولین ماده‌ای که برای درمان این لکه ها میتونیم استفاده کنیم نایسینامایده. 3 تا 5% نایسیناماید همونطور که توی این ویدیو توضیح دادیم میتونه کمک بسیاری به این لکه ها بکنه. مورد بعدی گوگرده که خاصیت ضد التهابی داره و 10% از اون توی محصولات میتونه کمک کننده باشه. مورد سوم سنتلا هست که برای قرمزی پوست میتونه معجزه کنه. مورد چهارم آزادیک اسیده که خاصیت ضد التهابی قوی داره، ولی همونطور که توی این ویدیو توضیح دادیم از لحاظ زیبایی خیلی فرمول خوبی نداره و روی صورت پیل میشه، پس بهتره که در شب‌ها استفادهش کنیم. دسته بعدی لکه های پوستی PIH ها هستن که دو دسته پست اینفلاماتوری هایپر پیگمنتیشن و پست اینفلاماتوری هایپوپیگمنتیشن تقسیم میشن. مورد اول هایپر پیگمنتیشن یا همون لکه های قهوه‌ای هستن. چرا ما لکه های قهوه‌ای میزنیم؟ واکنش های التهابی بدن میتونن باعث افزایش تولید ملانین توی اپیدرم که همون اولین لایه پوسته بشن و این فرایند از طریق گونه های فعال اکسیژن انجام میشه. وقتی ملانین توی اعماق پوست نفوذ کنه خیلی خطرناکه و درمانش خیلی سخته. وودلند ها میتونن برای تشخیص این که ملانین توی اپیدرم هست یا نه کمک کنن، به این صورت که اگر ناحیه اپیدرم روشن شد یعنی اینکه ملانین توی اپیدرمه و با استفاده از محصولات داروخانه‌ای تا حدی میشه این مشکل رو برطرف کرد، ولی اگر این ناحیه روشن نشد یعنی ملانین به عمق پوست نفوذ کرده و باید از روش‌های تهاجمی تری استفاده کنیم. چه چیزهایی برای درمان PIH ها مؤثرن؟ مورد اول ضد آفتاب ها هستن که بهتر ضد آفتاب شما فیزیکی باشه و UVA و UVB رو ساپورت کنه. مورد دوم لایه برداری پوست با لاکتیک اسیده که همینطور که توی این ویدیو توضیح دادیم این ماده برای پوست خاصیت روشن کنندگی داره. مورد سوم آزادیک اسیده که 10% تا 20% از این ماده توی محصولات میتونه کمک کننده باشه. ما یک ویدیو کامل در مورد آزادیک اسید درست کردیم که اگر میخواین که درصدها و نحوه درست استفاده از این ماده را یاد بگیرید به اون ویدیو مراجعه کنید. مورد چهارم آربیوتینه که 2% از اون بهترین درصد ممکنه. مورد پنجم آسکوربیک اسید یا هم ویتامین C خودمونه. آیا ویتامین C میتونه کاملا لکه ها رو از بین ببره؟ نه، اینطور نیست، ولی میتونه اونها رو کمی محوتر کنه. یادتون در مورد اکسیژن های فعال صحبت کردم. ویتامین C به خاطر اینکه یک آنتی اکسیدان قوی هست مانع فعالیت اکسیژن های فعال میشه. مورد ششم رتینول ها هستن که اگر از این مواد تا حالا استفاده نکردید توصیه میشه که از مدل های سبکش شروع کنید. ما در مورد رتینول ها یک ویدیو کامل درست کردیم. اگر میخوایم با این مواد بیشتر آشنا بشید به این ویدیو مراجعه کنید. مورد بعدی هایپوپیگمنتیشن ها هستن که لکه های سفیدی هستن که روی پوست ایجاد میشن. این لکه ها با محصولاتی که داخل داروخونه هستن از بین نمیرن و باید از روش‌های تهاجمی تری کمک بگیریم.
مورد بعدی در مورد تغییر بافت صورت در اثر جای جوش ها هست که این تغییر بافت به صورت چرخشی، یخچین و جعبه‌ای دیده میشه که موضوع مفصلیه و باید به طور کامل در مورد اون توی یک ویدیو دیگه توضیح بدیم. حالا که به طور کامل با موادی که روی لکه های پوستی ما اثر مثبت دارن آشنا شدیم، بریم سر مقایسه خودمون. برندهایی که اول ویدیو معرفی شد هر دو از برندهای شناخته شده بازار هستند و ضد آفتاب اسکین 1004 حاوی نایسیناماید، سنتلا و زینک اکسایده و ضد آفتاب آی یونیک حاوی نایسیناماید، سنتلا، اتل هکسل ترایزوم. چیزی که توجه من جلب کرده وجود زینک اکساید توی کرم اسکین 1004 هست، چون همونطور که در حین ویدیو گفتیم کرم های فیزیکی و کرم هایی که حاوی زینک اکساید هستن برای درمان لکه ها موثرتر هستن. پس انتخاب من سنتلا اسکین 1004 هست، ولی مثل همیشه انتخاب با شماست. اگه این ویدیو رو دوست داشتین صفحه منو فالو کنین، اگه از یوتیوب میاید صفحه منو سابسکرایب کنین. من شماره خودم رو هم میذارم اینجا، اگر انتقادی یا پیشنهادی دارین خوشحال میشم با هم مطرح کنین و اینو بدونین که پریا مراقب سلول به سلول شماست. تا ویدیوهای بعد، خدا نگهدار.